امروز اومدیم با یه حشره‌ای که تو منازل خیلی باعث آزار میشه، هم صداش و هم این که روش رفتاری این حشره. با شروع گرما سر و کله مگس تو منازلمون پیدا میشه و به شدت هم ممکنه برای ما آزاردهنده باشه ورود این حشرات. ما چند نوع از خانواده مگس ها رو داریم، مثل مگس مدیترانه‌ای، مگس گیلاس، مگس پارازیتوئید و مگس سرکه یا مگس مثلا جسد یا جنازه. هر کدوم از این مگس ها کاربرد خودشون رو دارن و روش رفتاری و زیستی خودشون رو دارن. اما مگس خونگی که همیشه هر ساله با شروع گرما توی منازل ما سر و کلش پیدا میشه، میخوام ببینیم که چه جور حشره‌ایه و چه راه مبارزه‌ای داره. میریم که با هم آشنا بشیم با این حشره. سلام، امشب 2 مهمون عزیز و کثیف داریم. لطفا خودتون رو معرفی کنید. سلام، من مگسم تومودا. مگس ها رطوبت دوستن و اینکه توی مکانهایی که مرطوب هستش تخم گذاری میکنن. پس باید رطوبت حمام و سرویس بهداشتیمون رو تقریبا تا حدی کنترل کنیم تا این حشرات تو اون مکانها تخم گذاری نکنن و اینکه سطل های زباله رو سریع به بیرون منازلمون انتقال بدیم و یا اینکه درب سطل زباله رو ببندیم برای اینکه راه ورودی برای این حشرات نباشه. مواد غذایی باید حتما دربشون بسته باشه، چرا که مواد غذایی خودشون عامل خوبی هستن برای اینکه مگس ها رو به سمت خودشون جلب کنن و مکان خوبی رو برای تکثیر این حشرات فراهم کنن. مگس ها با نشستن روی مواد غذایی موجب انتقال بیماری ها و حتی ایجاد مسمومیت ها بشن. پس لزوما واجبه بر ما که مواد غذایی حالا مونده شده یا فاسد شده رو سریع از محیط منزلمون دور کنیم تا منافذ ورود این حشرات رو از بین ببریم. حالا ما این حشرات رو تو منازلمون داریم و با شروع گرما تعداد این حشرات زیاد میشن روز به روز. ما باید یه راهی رو در پیش بگیریم برای اینکه مبارزه کنیم با این حشرات. شرز و سونامی مگس و زارت. برای مبارزه این حشرات ما معمولا تو منازل، رستوران ها حتما باید از سمومی استفاده کنیم که حالت سمیت کمی داشته باشن و ایجاد مسمومیت نکنن. سمومی رو که میتونیم ما استفاده کنیم سم آجیتا هستش که این سم درسته که مبلغش خیلی گرون هستش، شاید 1 کیلوش حداقل 1 میلیون تومان بشه، ولی با حالا قسمتی یه مقدار از این پودر رو ما داخل آب میریزیم و قسمت های از منازل حالا یا جایی که مگس ها زیاد هستن میگذاریم، چون جذب کننده هستن این پودرها جذب میشن و داخل اون محلول به دست اومده میافتن. سم دیگه ای که حالا برای منازل و رستوران ها میتونیم استفاده کنیم سم سمیار هست. اون هم مثل آجیتا هستش و مبلغ کمتری داره، یعنی ارزونتر هستش و میتونیم یه مقدار از اون پودر رو با آب مخلوط کنیم، داخل یه ظرفی میریزیم و 1 قاشق شکر به اون محلول اضافه میکنیم و توی قسمت های بلندی منازلمون یا جاهایی که تعداد مگس ها زیاد هستش میتونیم این ظروف رو بگذاریم و به جهت اینکه حالا جذب کننده داخل این مواد هستش و شکری که داخل این مواد ریختیم، مگس ها به سمت این مواد جذب میشن و داخل اون مواد میافتن یا کناره های اون مواد حتما میافتن. به غیر از سمومی که ما میتونیم استفاده کنیم، میتونیم یه راهکارهای طبیعی رو استفاده کنیم برای اینکه مگس ها رو از منازلمون دور کنیم یا جمعیت اینا رو کنترل کنیم. مورد دیگه چسب مگس هستش. همونطور که گفتیم مگس هم جز اون حشراتی هستش که قدرت بیناییش به طوریه که به رنگ زرد خیلی جذب میشه و به سرعت به سمت کارت زرد میاد و میچسبه به اون کارت های تله. چند
تنها تو موردی ما میتونیم سم‌پاشی کنیم برای مگس‌ها اگر ما توی منازلمون حیاط داریم و درخت‌هایی رو داخل حیاط منزلمون داریم، به جهت اینکه خب مگس‌ها تخم و لاروشون رو در ترجیح میدن که لابلای درخت یا تنه درخت قرار بدن، ما میتونیم از طریق سم‌پاشی با یک حشره‌کشی که مثل دیازینو یا دورسپان درخت میوه رو سم‌پاشی میکنیم و با این روش تعداد زیادی از تخم و لارو حشره مگس رو که تبدیل میشن به حشره کامل، یعنی همون مگس، میتونیم به این روش کنترل کنیم. استفاده کنیم از سرکه و مایع ظرفشویی. این سرکه و مایع ظرفشویی رو با هم مخلوط میکنیم، داخل بطری یا یه ظرفی میریزیم و یه قسمتی از منزلمون میذاریم به جهت اینکه مگس مشتاقه که به سمت بوی سرکه بره، میره و داخل اون مایع میفته. گیاهای خانگی مثل برگبو، استقدوس، نعنا و ریحان گیاهایی هستن که با بویی که دارن مگس رو از خودشون فراری میدن و مگس به سمت این گیاهان خانگی نمیره. فلفل تند هم هستش که میتونیم اسپری کنیم، آب و فلفل تند رو که با هم مخلوط کردیم تو منزلمون تا اون قسمتایی که جمعیت این حشرات زیاد هستن اسپری کنیم. دیگه اینکه از پنکه‌های سقفی استفاده کنیم. زمانی که ما پنکه‌های سقفی استفاده می‌کنیم تو منازلمون، این بادی که پنکه‌های سقفی از خودشون تولید می‌کنن باعث میشه که حرکت مگس‌ها کند بشه و اینکه مگس‌ها از اون منطقه دور بشن. میوه‌های فاسد رو تله‌ای درست می‌کنیم با میوه‌های فاسد، یعنی میوه‌هایی که فاسد شده داخل یک ظرفی میاندازیم، روش رو یه سلفون می‌کشیم و یه سوراخی رو روی سلفون ایجاد می‌کنیم. به محض اینکه این ظرف رو که حاوی حالا اون مواد غذایی فاسد شده هست یه قسمتی از منزلمون میذاریم، مگس‌ها شروع میکنن از اون محفظه میرن داخل اون ظرف و به محض اینکه اونجا تجمعشون زیاد شد میتونیم درب ظرف رو ببندیم و به بیرون از منزل انتقال بدیم. ترکیب لیمو و میخک هستش که ما میایم یه لیمویی رو قسم میکنیم و روش یه مقداری میخک میریزیم، چند قسمت تهیه میکنیم و تو قسمت‌های مختلف منزلمون میگذاریم. دیگه اینکه با کاهش نور محیط منزلمون میتونیم مانع ورود مگس‌ها بشیم یا اینکه اونا رو از منزلمون دفع کنیم. بوی پیاز هم مثل موارد دیگه برای مگس باعث دفع حشراتی مثل مگس میشه. ما پیاز رو به چند نیم تقسیم میکنیم، تو قسمت‌های مختلف میذاریم و باعث میشه که بوی به جهتی که از بوی پیاز بدش میاد به اون سمت نره و از حالا منزل ما دفع بشه یا دور بشه. که اسپری زنجبیل و اینکه اسپری تافت مو. تافت مو رو وقتی تو منازلمون اسپری میکنیم، چون این تافت چسبنده هست باعث میشه که حشراتی مثل مگس بالهاشون به هم بچسبه و دیگه نتونن پرواز کنن و باعث میشه که حالا از اون محوطه دور بشن. دیگه که استفاده کنیم از روغن‌های مثل اوکالیپتوس، روغن چای، روغن شمعدانی، 25 قطره از این روغن‌ها رو با 2 فنجان آب حلش میکنیم و با یه مقدار الکل اینا رو حل میکنیم و داخل منازلمون اسپری میکنیم. در آخر از اینکه تا آخر ویدیو با ما همراه بودیم از شما متشکریم.